أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین پس از تلاوت شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمودند: ما هر سال در 20 فوریه به مناسبت پیشگوی مسلم موعود هم همایش‌ها را برگزار می‌کنیم و هم این روز را گرامی می‌داریم. حضرت مسیح موعود علیه السلام در پاسخ به اعتراض و انتقادهای دشمنان اسلام مبنی بر این که اسلام هیچ آیت و معجزه‌ای را نشان نمی‌دهد، پس از دریافت خبر از خداوند متعال درباره تولد پسر خود پیشگویی کردند. ایشان علیه السلام می‌فرمایند: پس از دریافت خبر از خداوند متعال میگویم که آیتی بزرگ بر حقانیت اسلام به دست من تحقق می‌یابد و آن به دنیا آمدن پسرم است که عمر دراز پیدا می کند و به اسلام خدمت می کند و از این قبیل نزدیک به 53 ویژگیش را عنوان فرمودند. پس این پیشگوی ساده و معمولی نبود. به هر حال آن حضرت در این پیشگوی مدت معین برای تولد این پسر اعلام کردند و دقیقاً در آن مدت آن پسر متولد شد و عمر درازی هم پیدا کرد و توفیق یافت به اسلام فوق العاده‌ای خدمت کند. این پیشگویی هر سال به مناسبت ابعاد مختلف در همایش‌ها گفته می شود و امسال نیز اگر خدا بخواهد در جماعت‌های مختلف همایش‌ها برگزار می شوند. همینطور به مناسبت آن بر روی شبکه MTA نیز برنامه ها پخش می شوند و شرح و تفصیل این پیشگویی را می توانید به آنجا دنبال بکنید. اکنون من در کلمات خود حضرت مسلم موعود چند ارجاع در رابطه با این که دوران طفولیت آن حضرت چطور بود و ایشان به لحاظ صحت و جسمی چه وضعیت داشتند و خداوند متعال با آن حضرت چگونه رفتار داشته تقدیم خواهم کرد. پیشگویی این بود که پسر موعود عمر درازی پیدا می کند. حال به وضع صحی و سلامتی این کودک از این ارجاع می توانید پی ببرید که حضرت مسلم موعود خودشان دارند تعریف می کنند: در طفولیت بسیار ضعیف و لاغر بودم. اول دچار سرفه شدم و سپس حالم آنقدر بد شد که تا 11-12 سالگی با مرگ جنگیدم و معمولا همین گمان می رفت که نمی توانم عمر درازی پیدا کنم و در همین اثنا چشمانم هم
مشکل پیدا کردن و چون مشکل چنان جدی شد که بینایی یکی از چشمانم بسیار کم شد و هنوز هم از این چشم بسیار کم میتوانم ببینم. آن زمان هم که آن حضرت داشتن صحبت میکردن یک چشمان بینایی بسیار کم داشته. سپس وقتی بزرگتر شدم 6-7 ماه به طور متوالی تب داشتم و بیمار سل قرار داده شدم و به سبب آن نمیتوانستم تحصیلات فرا بگیرم. به مدرسه نمی رفتم. آقای فقیرالله که در لاهور معلم بودند و در مسلم تاون منزل داشتند، در مدرسه ما حساب تعلیم میداد. باری وی به حضرت مسیح موعود علیه السلام درباره‌ام شکایت کرد که به مدرسه نمی آیم و اغلب از کلاس ها غیبت دارم. حضرت مسلم موعود می فرمایند که من ترسیدم که شاید حضرت مسیح موعود علیه السلام از من عصبانی می شوند، اما آن حضرت علیه السلام به او فرمودند آقای معلم، حالش اغلب خوب نیست، لذا ما به همین هم راضی هستیم که گاهی به مدرسه می رود و یک چیزهایی به گوشش می رسد، پس او را زیاد سخت نگیرید. بلکه حضرت مسلم موعود می فرمایند حتی حضرت مسیح موعود علیه السلام این هم فرمودند که درس حساب اصلا برایش لازم نیست، مگر قرار است که او را مغازه دار بگردانیم. پس در کودکی این بود وضع سلامتی آن حضرت و به مدرسه رفتنشان. چه کسی در چنین شرایط میتواند درازی عمر را تضمین بکند؟ و پیشگویی فقط درباره درازی عمر نبود، بلکه این هم گفته شده بود که وی پر از علوم ظاهری و باطنی قرار داده می شود. در چنین شرایط چه کسی می تواند بگوید که وی حتی به این علوم دسترسی هم پیدا می کند؟ به هر حال آن حضرت می فرمایند که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که اگر او قرآن و حدیث را بخواند برایش بس است. خلاصه حالم چنان وخیم بود که فرا گرفتن علوم دنیوی اصلا برایم امکان پذیر نبود. من در دوره های دبستان و دبیرستان و دیپلم رد شدم، اما خدا دربارم خبر داده بود که پر از علوم ظاهری و باطنی قرار داده می شوم. پس به رغم این که از علوم دنیوی هیچ کدام را نخوانده بودم، خداوند متعال به من توفیق داد که چنان کتاب‌های عظیم و شأنی بنگارم که دنیا با خواندن آن به ورطه تعجب می‌افتد و ناچار می‌شود که از آن بدارد که درباره مسائل اسلامی بهتر از این نمی‌توان نوشت. آن حضرت می‌افزایند به تازگی تفسیر بخشی از قرآن شریف را به نام تفسیر کبیر نوشته هم. با خواندن آن معاندان سر سخت هم پذیرفتند که تا به امروز هیچ تفسیری مثل این تفسیر نوشته نشده است. سپس من هر از گاهی به لاهور می آیم و اهالیان اینجا می دانند که پروفسورهای دانشگاه به دیدن ما می آیند، دانشجویان به ملاقاتم حاضر می شوند، پزشکان وکیلهای معروف به دیدن من می آیند و تا به امروز یک بار هم این اتفاق نیفتاده است که فردی دانای بزرگ جلوی من به اسلام و قرآن شریف اعتراض کرده باشد و من به او با ارجاع به تعلیم اسلام و قرآن پاسخ داده و ساکت و قانع نکرده باشم و وی ناچار به اذعان نشده باشد که هیچ اعتراض واقعی بر تعلیم اسلام به راستی وارد نمی شود. این فقط لطف خداست که شامل حالم است، وگرنه از علوم دنیاوی هیچ علمی فرا نگرفتم. اما نمیتوانم این کار بکنم که خدا از نزد خود به من علم داده است و خودش از هر نوع علوم ظاهری و باطنی نصیبی به من عطا کرده است. سپس آن حضرت با بیان این که چطور خداوند متعال به ایشان علوم ظاهری و باطنی را تعلیم داده است می‌فرمایند هنوز کودک بودم که در خواب دیدم که زنگی به صدا در می آید و از آن صدای ایجاد می شود که
یواش یواش تبدیل به قابی می شود. سپس دیدم که در آن قاب عکسی نمودار می شود و اندی بعد عکس شروع به حرکت می کند و ناگهان از آن فردی می جهد و جلویم قرار می گیرد و می گوید من فرشته خدایم و آمدم تا تو را تفسیر قرآن شریف تعلیم بدهم. در پاسخ می گویم باشد، لطفا تعلیم بده. آنگاه تفسیر سوره فاتحه را شروع کرد و ادامه داد تا اینکه به ایاک نعبد و ایاک نستعین رسید و گفت تا به امروز تمام مفسرانی که بودند فقط تا اینجا تفسیر نوشتند، اما من به تو جلوتر از اینجا هم تفسیر را تعلیم میدم. پس وی تفسیر تمام سوره فاتحه را به من تعلیم داد. تعبیر این قاب در حقیقت این بود که قوه فهم و درک قرآن شریف در وجودم نهادینه شده است و این قوه را آنقدر زیاد دارم که میتوانم با تحدی بگویم که در هر مجلسی که به خواهید آمدم این تحدی بکنم که میتوانم فقط از سوره فاتحه تمام علوم اسلامی را بیان بکنم. آن حضرت در مجمع عمومی دارند تحدی میکنند، اما هیچ کسی نتوانست به مقابل آن حضرت بیاید. سپس آن حضرت میفرمایند هنوز کوچک بودم و به مدرسه میرفتم که تیم فوتبال مدرسه ما به مسافر تیم خالصه کالج به امرتسر رفت و آنجا تیم ما بازی را برد. آنگاه با وجود اون مخالفت که مسلمانان با جماعت ما داشتند، یکی از سرداران امرتسر به خاطر این که با این برد به نحوی مسلمانان سربلند شدهاند تیم ما را به چای دعوت داد. وقتی به آنجا رفتیم تیم ما برای ایراد نطق مرا جلو کردند. من برای آن هیچ آمادگی نکرده بودم، ولی وقتی بلند شدم بلا فاصله آن رؤیا به ذهنم آمد که در آن فرشته تفسیر تعلیم داده بود. پس اول من به درگاه الهی دعا کردم که پروردگارا فرشته در خواب من تفسیر سوره فاتحه را تعلیم داده بود. امروز میخواهم بسنجم که واقعا این خواب از جانب تو بود و فریب نفس خودم بود. اگر این خواب به راستی از طرف تو بود، پس امروز نکته‌ای از سوره فاتحه را بر من آشکار کن که قبل از این هیچ مفسر دنیا عنوان نکرده باشد. پس بعد از این دعا خداوند متعال نکته‌ای در دلم القا کرد. پس در نطقم گفت ببینید در قرآن شریف خداوند متعال این دعا را تعلیم داده است که غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. ای مسلمانان، شما در نمازهای پنجگانه و در هر رکعت نماز این دعا بخوانید که ما از زمره مغضوب و ضال نباشیم. معنی مغضوب را حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خودشان در احادیث بیان فرمودند. پس آن حضرت می فرمایند که معنی مغضوب یهود و معنی ضال مسیحیان هستند. پس منظور از غیر المغضوب این است که الها مبادا یهودی بگردیم و منظور از ولضالین این است که مبادا نصارا بگردیم. توضیح بیشتر این امر از این هم می شود که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که در این امت مسیح ظهور می کند. پس کسانی که او را تکذیب می کنند قطعا همچون یهود می شوند. و از طرف دیگر این هم فرمودند که در یک زمانی فتنه مسیحیت به طور خاص بسیار اوج می گیرد و مردم به خاطر نان، به خاطر به دست آوردن شغل مناسب و کسب احترام در جامعه به مسیحیت می گرایند یا فریب خورده و تعلیم دین خود را درک نکرده و به مسیحیت می گروند. ولی این امر تعجب آور است که سوره فاتحه در مکه نازل شد و آنگاه نه مسیحیان چندان مخالف اسلام بودند و نه یهود. آنگاه بیشتر از همه بت پرستان مکه مخالفت می‌کردند، اما به ما این دعا تعلیم داده شده که پروردگار مبادا ما بت پرست بشویم، بلکه این دعا تعلیم داده شده است که الها مبادا یهودی یا نصرانی بگردیم و از آن به صراحت آشکار می شود که از طریق این سوره خداوند متعال این پیشگویی کرده بود که بت پرستان مکه برای همیشه نابود می شوند و هیچ نام و نشانی از آنها باقی نخواهند ماند. پس اصلا نیازی نیست که به مسلمانان درباره آنها دعای تعلیم داده شود. آری، یهودیت و مسیحیت هر دو دین باقی
خواهند ماند و برایتان لازم خواهد بود که برای مسون ماندن از فتنه ایشان همواره به دعا مشغول بمانید. هنگامی که این نطقم به پایان رسید، سردار بزرگ ما به من ملاقات کردند و گفتند که شما قرآن را به خوبی خوانده اید. ما در تمام عمر خود اولین بار این نکته را شنیدم و حقیقت همین است. تمام تفسیر را نگاه کنید، هیچ مفسر این نکته را بیان نکرده است، در حالی که آن زمانی که خداوند متعال این نکته را بر من آشکار کرد سنم نزدیک به 20 سال بود. خلاصه خداوند متعال توسط فرشته خود به من علم قرآن شریف عطا کرده است و در این رابطه چنان قدرتی در وجودم ایجاد کرده است که چنان که به کسی کلید گنج داده شود، به من کلید علوم قرآن شریف داده شده است. هر عالم و دانشمند جهان اگر جلویم بیاید می توانم بر او فضیلت و برتری قرآن شریف را به اثبات برسانم. اینجا لاهور است و در آن دانشگاه ها و چندین کالج دایر است و ماهران بزرگ علوم در اینجا حضور دارند. من به همگی آنها می گویم که اگر هر ماهر علمی جلویم بیاید، هر پروفسور دنیا در مقابلم قرار بگیرد، هر دانشمند در برابر من حاضر بشود و با علوم خود به قرآن شریف حمله کند، آنگاه به لطف و فضل خداوند متعال می توانم به او چنان پاسخ بدهم که جهان از آن خواهد کرد که اعتراضش را به خوبی رد کردم و با تحدی می گویم که من با کلام خدا به او پاسخ خواهم داد و با استناد به آیات قرآن شریف اعتراضهایش را رد خواهم کرد. آن حضرت این رخداد را تعریف کردند و آن زمان سنشان 20 سال بود و آنگاه به ایشان یقین کامل بر هستی خداوند متعال حاصل شده بود. ولی در چه سنی این یقین کامل به ایشان دست داده؟ درباره آن حضرت مسلم ماود می‌فرمایند از این بیان این نکته را هم معلوم می شود که خداوند متعال از طفولیت ایشان را مصداق مسلم ماود قرار داده بود. پس آن حضرت می‌فرمایند در سال 1900 میلادی سالی بود که موجب شد که قلبم به فرامین اسلامی متوجه بشود. آن زمان من 11 ساله بودم. وقتی کوچکتر بودم شخصی برای حضرت مسیح موعود علیه السلام جبه‌ای از پارچه پنبه آورد. من آن جبه را از آن حضرت گرفتم، چون از رنگ و نقش آن خوشم آمده بود. نمی توانستم آن را بپوشم چون دامن آن تا زیر پایم بلند بود. وقتی من 11 ساله شدم و پا به سال 1900 گذاشتم، در دلم این فکر ایجاد شد که چرا من به خدا ایمان می آورم؟ چه مدرکی بر وجودش است؟ تا دیر وقت شب من به این مسئله اندیشیدم. عاقبت نزدیک به 11 و 12 شب دلم تصمیم گرفت که اری خدا هست و آن لحظه برایم چنان پر از شادی بود که یک کودک با دیدن مادرش شاد و خوشحال می شود. پس من هم خوشحال بودم که آفریدگار خود را پیدا کردم. نگاه بکنید که در سن 11 سال این طرز فکر آن حضرت بود. ایمان سماعی آن حضرت تبدیل به ایمان علمی شد. به هر حال آن حضرت می فرمایند که آنگاه من از خوشحالی در پوست خود نمی گنجیدم. آنگاه در بارگاه الهی دعا کردم و تا مدت این دعا را ادامه دادم که پروردگارا نگذار هیچگاه من نسبت به ذات تو به شک و تردید بیفتم. آنگاه من 11 ساله بودم و امروز 35 سال دارم، اما امروز هم این دعا را بسیار به دیده ارزش می‌بینم. امروز هم همین میگویم که خدایا نگذار هیچگاه درباره هستیت دچار شک و تردید بشم. ولی الان چون صاحب تجربه بیشتری هم، لذا در دعای خود کمی اضافه کردم که بار الهی به من درباره هستیت و حق الیقین نصیب شود. به هر حال اون حضرت می‌فرمایند که سخن از کجا به کجا رسید. داشتم تعریف می‌کردم که من یک جبه حضرت مسیح موعود علیه السلام را از ایشان گرفتم. روزی که امواج افکار بالا در دلم ایجاد شد، در هنگام ضحای اشراق وضو گرفتم و آن جبه را پوشیدم، نه به این خاطر که یک زیباست، بلکه به این سبب که آن متعلق به حضرت مسیح موعود علیه السلام است و متبرک است. این اولین احساسی بود که درباره مقدس بودن فرستاده خدای تعالی در دلم
دست داده بود. آن حضرت میفرمایند آنگاه من در خواب بستم و بسیار با زاری و نابه دعا کردم و نماز نافله خواندم. او جای دیگر این رخ داد را شرح داده که چطور خدا را شناخت فرمود. هنگامی که من 11 ساله بودم خدا با فضل خود به من توفیق داد که اعتقاد خود را از ایمان مبدل بگردانم. زمان بعد از غروب بود. من در خانه خودم بودم. دفعتا یک گمان خطور کرد که آیا بدین دلیل احمدی هستند که مؤسسه جماعت احمدیه پدر من هستند، یا بنا بر این که احمدی هستم که احمدیت بر حق است و تأسیس کنند مؤسس این سلسله خداوند متعال است. وقتی این خیال بروز کرد تصمیم گرفتم که همینک بر این امر تعمق میکنم. اگر متوجه بشوم که احمدیت راستی و صداقت ندارد وارد اتاق نمیشوم، بلکه همینجا از حیات خانه خارج میشوم. حضور انور میفرمودند این دیدگاه کودک 11 ساله بود. او میگوید به هر حال بعد از این تصمیم گیری من شروع به تأمل کردم و فکر کردم. در نتیجه این طبعا بعضی از دلایل به فکر افتادم که آنها را در نظر داشته جر و بحث را انداختم. گه دلیلی می دادم و آن را رد می کردم و بعد از آن دلیل دیگر تقدیم می کردم و آن را رد می کردم. سپس دلیل سوم مطرح می کردم و آن را بیشک رد می کردم. حتی یک مطرح شد که آیا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صادق خداوند متعال بودند، زیرا که این عقیده مادر و پدرم است که ایشان بر حق هستند. آیا به سبب این بر صداقت ایشان باور دارم یا به این خاطر بر صداقت ایشان باور دارم که امر از حیث دلایل روی من آشکار شده است که واقعا ایشان صلی الله علیه و سلم پیامبر راست باز هستند. وقتی این سوال برای من مطرح شد قلبم گفت که بابت این امر حتما به نتیجه خواهم رسید. سپس به تبع سوال در مورد خدا در قلبم مطرح شد و من گفتم که این سوال نیست، باید حل بشود که آیا من به سبب عقیده مرسوم بر وجود خدا اعتقاد دارم یا حقیقت و واقعیت برای من کشف شده است که دنیا خدایی دارد. آنگاه بر هستی وجود خدا شروع به تأمل کردم و قلبم شهادت کرد که اگر خدا وجود دارد محمد صلی الله علیه و سلم پیامبر صادقند و اگر ایشان صلی الله علیه و سلم فرستاده راستین خداوند متعال هستند، پس حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز صادق هستند و اگر حضرت مسیح موعود علیه السلام برحقند پس به حتم احمدیت واقعیت دارد و صداقت دارد و اگر دنیای خدایی ندارد پس صداقت و واقعیت همه‌شان زیر سوال خواهد رفت. به هر حال او یعنی حضرت مسلمات میفرمایند مصمم گشتم، تصمیم گرفتم امروز راه حل این مسئله را پیدا خواهم کرد و اگر حلم به این نتیجه برسد و خدا وجود ندارد بس بلافاصله خانه خود را ترک خواهم کرد. او میگوید که بعد از این تصمیم شروع به فکر کردم که از سلسله را ادامه دادم و از لحاظ سن خود ساله بودم، کوچک بودم، بدین علت نتوانستم پاسخ معقول به این سوال بدهم و این اور فکر ادامه دادم. حتی ذهنم منخفض شد. آنگاه به آسمان نگاه کردم، شبی بی ابری بود. حضرت حضور انور می‌فرمایند اکنون خداوند متعال خواست از این راه به او چیزی را یاد بدهد. حضرت مسلمان میگوید آسمان خیلی صاف بود و ستاره ها با خوش نمای خود می درخشیدند. برای یک ذهن خواسته شده ای کدام منظره می توان از این فرحت افزاتر باشد؟ خسته و درمانده بودم. آسمان را می نگریستم و لذت می بردم و شروع به ستارگان را دیدن کردم و تا در آنها گم شدم. بعد از مدت وقتی خستگی برطرف شد و ذهن من تراوت و تازگی دریافت کرده در دلم گفتم چه ستاره های خوشنگند، اما عقبشان چه می باشد؟ ذهنمان از این پاسخ داد که پس آنها نیز ستارگان باشند. پس از این گفتم دنبال اون ستاره ها چه وجود دارد، چه کسی وجود دارد؟ دل من این سوال نیز همین پاسخ داد که عقبشان دنبالشان پشت تن ستارگان بیشتر وجود داشته باشند. سپس دل من گفت پاسخ داد خب دنبالشان چه می باشد؟ بار دیگر ذهن من همین پاسخ داد که پس شانشان ستارگان بیشتر وجود داشته باشند. من گفتم که خب پس دنبالشان و پشتشان آن ستارگان چه چیز وجود داشته باشند؟ قلب و ذهنم به این سوال نیز همین پاسخ داد که تعدادی از ستارگان دیگر وجود داشته باشند. آنگاه قلبم گفت چطور میتوان شود که بعد از یک در طبقه دوم، بعد از دوم در طبقه سوم و بعد از سوم در طبقه چهارم ستاره ها وجود داشته باشند؟ آیا این سلسله پایانی دارد؟ اگر پایانی دارد بس پشتشان چه چیزی هست؟ همین آن سوال است که در مورد آن بیشتر مردم تعجب می‌مانند و میگویند که متعلق به خدا حرفی که ما می‌زنیم
که او ابدی و لامتناهی است چه معنی دارد؟ او باید حد و مرز داشته باشد. همین سوال در مورد ستارگان در قلب مطرح شد و من گفتم که آیا این سلسله به جای تمامی دارد یا نه. اگر این سلسله تمامی دارد و به اتمام میرسد، پس دنبالشان و پشتشان چه وجود دارد؟ چه کسی وجود دارد؟ و اگر تمامی ندارد، پس این چه نوع سلسله است که پایانی ندارد؟ وقتی ذهن من اینجا رسید گفتم که سوال محدود و غیر محدود بودن خدا پوش و لایق نیست. خدا را بگذارید. در مورد ستارگان چه میگویید؟ آنها پیش چشمه های من هستند. اگر تعدیدشان میکنیم پس محدود چیزی میباشد که بعد از اون چیزی دیگر شروع بشود. پس سوال این است که اگر اینها متناهیند، پس بعد از اینها چه وجود دارد؟ چه کسی وجود دارد؟ و اگر این چیز حد و مرز دارد، در این صورت بعد از آن چه چیزی تلقی می شود؟ اگر بگوییم که سلسله ستارگان لامتناهی است و انسان بتواند بر این امر متقاعد بشود، پس چرا نمی تواند بر لامتناهی بودن ذات خدا متقاعد بشود؟ آن وقت قلب من گفت که بله، واقعا خدا وجود دارد، چون او اعتراضی که بر ذات او وارد می شود در قانون قدرت نیز نهاده است و بیان کرد که اگر این بر مبنا که من چیز غیر قابل مشاهده هستم بر من اعتراض میکنند، پس چیزهایی که مرئیان در مورد آنها چه پاسخی میدهد؟ در حالی که اعتراضی که بر ذات من میکنی بر آنها نیز وارد میشود. پس پاسخی به این سوال ندارید. با وجود این بی تکلفانه راجع به ذات خدا این حرف میزنید که نمیتوانیم این امر را بفهمیم که او پایانی ندارد. حضرت مسلم موعود علیه السلام جای دیگر میفرمایند وقتی از این دلیل وجود خدای برای من به اثبات رسید، پس حقانیت و صداقت آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم و مسیح موعود علیه السلام نیز برای من آشکار گشت. حضور انور میفرمایند به هر حال این هم یک دلیل بر این امر است که خدا علوم را برای او ارزانی داشته. بچه‌ای که آموزش مقدماتی را دیده بود در قلبش چنین سوالها را مطرح کرد که سپس خودش هدایت فرمود. حضرت خلیفه اول مسیح راجع به حضرت مسلم موعود رضی الله عنه چه نظر داشت؟ حضرت خلیفه اول مسیح ابراز این نظر را کرده است و آن اشکار می شود که او باور داشت که این پیش بینی در حق او محقق خواهد شد. حضرت مسلم موعود می فرمایند که یک دو رخداد را بیان می کند و او گوید مدتی گذشت و به وقتی من همراه با تعدادی از دوستان خود رساله تشریف طلبان را شروع به چاپ و منتشر کردم و یک مقاله را نوشتم تا مردم را از اغراض و اهداف این مجله آگاه بسازم. و وقتی اون مقاله چاپ شد، حضرت شتر و افزود که مسئله در وطن ما معروف است که قیمت شتر 40 و بچه شتر 42 یعنی ارزش شتر نسبت به بچهش 2 روپیه کم است. این ضرب المثل بر توسط نمی کند. حضرت مسلم موعود میگویند من زیاد زبان پنجابی بلد نبودم، من نتوانستم معانی این را بفهمم. به این سبب حضرت خلیفه اول مسیح مرا در ورطه حیرت غرق دیده فرمود شاید معنی این مثل را نفهمیدید. در منطقه ما این ضرب المثل مشهور است که شخصی شتر را می فروشد و آن شتر بچه‌ای نیز داشت که آن را تودا می گویند. کسی ازش قیمت را پرسید. شتر فروش گفت که قیمت شتر 40 روپیه است، اما تودا یعنی بچه شتر 42 روپیه ارزشی دارد. او استفسار کرد که موضوع چی است؟ شتر فروش گفت که او تودا شتر است و بچه هم است. همین طور پیش تو اثر حضرت مسیح موعود اسلام به نام براهین احمدی وجود بود و این امید می رود که تو چه چیزی بیش از آن خواهی آورد و از آن تصنیف استفاده خواهی برد. حضرت مسلم موعود می گویند که چه کسی بتواند در آوردن علم و آگاهی بر یک مأمور پیشی بجوید و به جز این که خزائن پوشیده او را بیرون بیاورند و تقدیم بکنند. سوالی نبود. منظور حضرت خلیفه اول مسیح این بود که مسئولیت نسل‌های آینده این می باشد که شالوده گذشته را بلندتر بکنند. حضرت خلیفه اول مسیحی از سلامتی بدن حضرت مسلم موعود خبردار می بودند و از علم و فضل و آگاه می بود. با وجود این داشتند چنین افکار عالی در مورد وی دال بر این امر است که او بر این امر آگاه بود که این بچه استعداد در مقاله ها یه فوق‌العاده را بنویسد. به هر حال حضرت مسلم موعود می‌فرمایند این چیزی است که اگر نسل‌های آینده به خاطر دارند بتوانند افضال و برکات را جلب کنند و بتوانند برای ملت نیز باعث برکت و فضل بشوند، اما باید تلاش و کوشش برای پیشی جستن بر نیاکان
نیاکان خود در امور خیر می باشند، نه اینکه بچه دزد سعید دارد که از پدر خود در دزدی سبقت بجوید، بلکه منظور این است که اولاد نماز گذرانده سعی کند که در به پای نماز بر پدر خود سبقت بجوید. اولا یک رخداد راجع به سلامتی بدن حضرت مسلم موعود علیه السلام را تعریف کردم. یک رخداد متعلق به وضعیت سلامتی بدن و حالت علمی او بدین قرار است. در اصل این نیز یک رخداد شفقت و مهرورزی حضرت خلیفه اول مسیح و حضرت مسیح موعود علیه السلام با اوست و این امر را به اثبات می‌رساند که حضرت خلیفه اول باور دارد که این بچه مسلمان خواهد بود. به هر حال حضرت مسلم موعود در مورد این رخداد نقل می‌کنند در رابطه با تحصیلات من حضرت خلیفه اول مسیح از همه من مهربان‌تر بود، چون او هم طبیب بود و این امر خبر داد بود که به دلیل سلامتی بدن نمیتوانم تا دیر به کتاب نگاه بکنم. به این علت روشی بود این بود که مرا نزد خود می نشاند و میفرمود عزیزم من میخوانم و تو بشنو گوش بکن. سپس در مورد وضعیت سلامتی بدن خود بیان کرده می‌فرماید که در بچگی گرفتار مرض تراکم شده بودم. حضور فرمودند در مورد وضعیت چشم‌های حضرت مسلم موعود قبلا بیان شده بود. او می‌فرماید 3-4 سال متوالی چشم‌های من درد می‌کردند و به سبب مرض تراکم تا این حد رنج را حمل کردم که پزشکان گفتند که او بینایی چشم را از دست خواهد داد. در نتیجه این حضرت مسیح موعود السلام به ویژه‌ای برای سلامتی بدنم شروع به دعا کردم و شروع به روزه گرفتن کردم. حضرت مسلم موعود میان می‌کنند که از یادم رفت که ایشان چند تا روزه گرفتن. به هر حال ایشان 3 یا 4 روزه گرفتن. هنگامی آخرین روزه را شروع به افطار کردن. برای افطار چیزی در دهان خود گذاشت. دفعتاً چشم را باز کردم و صدا زدم و می توانم ببینم، اما در نتیجه شدت این بیماری و حمله های پی آن بنای یک چشم از دست داده بودم. پس چشم چپ من نابیناست. می توانم راه را ببینم اما نمی توانم از استفاده با اون کتاب بخوانم. اگر آشنایی بر فاصله 2-4 فوت نشسته باشد بتوانم آن را بنشانم، اما اگر ناشنا نشسته باشد نمی توانم چهره آن را بشناسم. فقط چشم راست من بیناست، اما آن نیز مبتلای مرض تراکم شده است و شدت این مرض تا این حد زیاد بود که تا چندین شب بیدار مونده به سر میبرم. حضور انور میفرمایند پس این وضعیت سلامتی بدن است. با وجود این هم بر کارهای علمی و نگاه بینداده چطور تاییدات خداوند برایش ارزانی بشود. به هر حال می‌فرماید حضرت مسیح موعود السلام به آموزگاران من گفته بودند که تحصیلات وی طب که رضایت و ادامه پیدا خواهد کرد. هرچه قدر تمایل داشته بتواند تحصیلات را کسب کند، نباید او را زیر فشار بیاورد، چون سلامتی بدنش نتواند تحمل بار آموزش و پرورش را دارد. حضرت مسلم موعود می‌فرمایند حضرت مسیح موعود السلام بارها به من گفتند که تو ترجمه قرآن و بخاری را از حضرت مولوی یاد بگیر، یعنی حضرت خلیفه اول مسیح. علاوه بر این حضرت مسیح موعود السلام این هم فرمودند که به اندازه طب را نیز یاد بگیر، چون این فن خانوادگی ماست. به هر حال ایشان صلی الله علیه و آله فرمودند غرض در این شرایط تحصیلات خود را فرا گرفتم و در حقیقت ناچارم بودم، چون در بچگی علاوه بر مرض چشم مبتلای مرض جگر نیز بودم. در متعدد امراض مبتلا بودم. حتی در 6 ماه آب عدس و آب اسفناج را می‌خوردم. تا حال نیز بزرگ شده بود و روی بدن بر مقام تحال با جیوه مالش می‌کردم. علاوه بر این با جیوه روی گلو نیز مالش می‌کردم. چون در مرض خنازیر هم مبتلا بودم. غرض مبتلای مرض تراکم، خرابی جگر، مرض عظم و طحال همراه با این تب که تا 6 ماه پایین نمی اومده و تصمیم بزرگان در مورد آموزش من که هر چی که بتواند بخواند نباید زیر فشار داده بشود. از این اوضاع هر کس بتواند اندازه بگیرد که استعداد علمی من چه بود. باری پدر بزرگم حضرت میر ناصر نواب امتحان زبان اردوی مرا گرفت. حضرت مسلم موعود می‌فرمایند که هنوز بدخطم، اما در اون دوران در این حد بدخط بودم که قانا نبود که چه نوشتم. او بسیار سعی کرد که متوجه بشود که چه نوشتم، اما نتواند متوجه بشود. آقای میر عصبی بودم، در حال خشم بلافاصله فاصله در خدمت حضرت مسیح موعود علیه السلام حاضر شد. اتفاقا من نیز در خانه بودم. ما به دلیل تبش
از او می ترسیدم. حضرت مسلم موعود میگویند میفرمایند او پدر بزرگ بود. وقتی با شکایت در خدمت حضرت اقدس علیه السلام حاضر شد بیشتر بیمناک شد و ترسید که اکنون چه اتفاقات افتاده. غرض آقای میر آمد و به حضرت مسیح موعود السلام گفت که شما از آموزش و پرورش معبود بی اعتنا هستید. من زبان اردوی او را امتحان کردم. لطفا روی آسمون وی نگاه بیندازید. تا این حد بقات است که حتی هیچ کس نمیتواند بخواند. سپس در همین جوش به حضرت مسیح موعود السلام گفت شما به هیچ اعتنایی نمی کنید و عمر کودک به هدر می رود. حضرت مسیح موعود السلام حضرت میر را در کیفیت شور و جوش دیده فرمودن آقای مولوی را صدا کن. هرگاه به مشکلی برخورد می‌کردند همیشه حضرت خلیفه اول را پیش خود می‌خواندند. حضرت خلیفه اول مرا خیلی دوست می‌داشتند. او آمد و طبق طبعش یک جا مؤدب استاد. حضرت مسیح موعود السلام گفتند آقای مولوی من شما را برای این پیش خود خواندم که این آقای میر میگوید که نوشته محمود نمیتواند خوانده بشود. من میخواهم باید دست شود. به گفته این حضرت مسیح موعود السلام قلم را گرفتن و یک عبارت 3 سطر نوشتن و به من دادن و فرمودند که این را نقل کنین. فقط این امتحان بود که حضرت مسیح موعود السلام از من گرفتن. با دقت زیاد کپی کردم. اولا متن خیلی طولانی نبود. دومی که فقط باید کپی میکردم و حتی کپی کردنش راحت تر است چون چیز واقعی جلوی داشت و بعد کم کم کپی کردم. الف و با دقت نوشتم. وقتی حضرت مسیح موعود السلام این را مشاهده کردن و دیدن فرمودن من از گفته آقای میر خیلی نگران شده بودم ولی نوشتاریش و نوشتنش با نوشتنم مطابقت دارد. حضرت خلیفه اول حضرت مسلم موعود رضی الله عنه میگویند که حضرت خلیفه اول که قبلا در حق من بودند و در تاییدم همیشه ایستاده بودند و فرمودند که حضور آقای میر به جوش آمده بود وگر نوشته خیلی خوب است. پس این شرایط من بود. او میگوید ببین این چیزی باید به دست می آورم. سپس درباره که با رأس مدرک تحصیلی خود گفت. خلیفه اول به من میگفت که سلامتی تو آنقدر خوب نیست که خودت بخوانی. بیا پیش من میخوانم و تو به گوش دادن ادامه بده. پس ابتدا قرآن را با تاکید و سپس بخاری خواند. نه اینکه آهسته آهسته به من قرآن یاد داد بلکه راهش این بود که قرآن بخواند و همزمان ترجمه کرد. او در مدت 3 ماه مرا تمام قرآن را خواند و بعد از این من به طور متواتر آنجا نرفتم. و بعد از وفات حضرت مسیح موعود السلام او به من گفت که آقای بخاری را باید تمام بکنید. میگوید که من او را یعنی حضرت خلیفه اول آگاه کرده بودم که حضرت مسیح موعود السلام به من میگفتند که آقای مولوی قرآن و بخاری بخوانید. برای این من در زندگی حضرت مسیح موعود السلام ارزش درس قرآن و بخاری را شروع کرده بودم. با وجود این که متواتر نخوندم همینطور علم و طب هم طب که فرموده حضرت مسیح موعود السلام از آقای مولوی خواندم. به هر حال میگوید که الغرض من ازش علم و طب و تفسیر قرآن خواندم. تفسیر قرآن را در مدت 2 ماه کامل کرد. او مرا نزد خود نشاند و گاهی نصف و گاهی قطعه کامل با ترجمه برایم خواند و تفسیر آیاتی چند را برایم خواند. همینطور درس بخاری هم در مدت 3 ماه کامل کرد. یک بار در ماه رمضان او درس کامل قرآن را داد و من هم در آن شریک شدم. چند جزوه های عربی هم ازش خواندم. الغرض این همه علمیتم بود. درباره اولین سخنرانیش و در تذکره پسندیدگی حضرت خلیفه اول میگوید که یک استاد ما بود که من او را دیدم وقتی من درس میدادم در آن شریک میشدن. ولی یک استاد دیگری هم بود وقتی او درس میداد اول و ذکر استاد وقتی میدید که او درس میداد از مسجد بیرون میرفت که در شنیدنش هیچ فایده نیست چون این همه را قبلا گوش کردم. ولی در درس هم همیشه شریک میشد و میگفت که من در درسش برای این خاطر شریک میشوم که وسیلهش بعضی مطالبه نوین قرآن معلوم میشوند.
این فضل خداوند متعال است که بعضی را در سن جوانی از این طوری دانش آگاه می سازند که در خاطر هیچ کس دیگر نمیگذرد. در حقیقت این خود که خداوند متعال می خواست که او را مصداق مسلمات بسازد، برای این او را خودش تعلیم میداد. به هر حال او میگوید که در همین مسجد، غالبا مسجد اقصی بود، که در سن 1907 اولین بار سخنرانی کردم. فرصت جلسه بود. این در زندگی حضرت مسیح موعود اسلام بود. 1 سال قبل از وفاتش بسیاری مردم گرد آمده بودند. حضرت خلیفه اول هم بود. من دومین رکوع سوره لقمان را خواندم و تفسیرش را بیان کردم. اولم اینطور بود که چون من قبل از این در بین مردم هیچ سخنرانی نکرده بودم، وقتی برای سخنرانی استادم و 18 ساله بودم، آن وقت حضرت خلیفه اول و عضوهای انجمن هم حاضر بودم. دوستای دیگرم آمده بودن. برای این تاریکی جلوی چشمم افتاد و من نمیدانستم که چه کسی پیش جلوی من نشسته است و چه کسی ننشسته است. وقتی سخنرانی را تمام کردم، حضرت خلیفه اول استاد و گفت که من شما را تبریک میگویم که اینقدر سخنرانی خوب انجام داده اید، القا کرده اید، و من برای این نمیگویم که شما را راضی بکنم، شما را بلکه واقعا خوب بود. پس خداوند متعال او را از علم و دانش اینطور بخشید که زندگی 52 سالش شاهد بر این است که خواه بحث دینی باشد و خواه سگولا را هر زمان که او از او خواسته شد که در موضوع بنویسد یا صحبت بکند، دریای علم و معرفت را در اون موضوع جاری ساخت. سخنان او در موارد بیشماری مورد تحسین و تمجید دیگران قرار گرفته است و این نیز در کارنامه ثبت شد و در حضور مردم مورد تمجید قرار دادن و روزنامه ها هم اخبار را پوشش می دادن. از این به اثبات می رسد که پیشگوی حضرت مسیح موعود اسلام با شکوه تام محقق شد. به هر حال نوشته هایش و سخنرانی هایش گنجینه گرانبهایی است. هزاران صفحه، احتمالاً حدود 100,000 صفحه خواهند داشت. اکنون به انگلیسی و سایر زبانها ترجمه می شود. وظیفه ما این است که آن را کشف بکنیم و از آن بهره بگیریم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه خودش را در مورد مصداق پیشگوی مسلم موعود قرار داده می فرمایند: از فضل و منت خداوند متعال آن نبوت که مردم از مدت طولانی منتظر تحقق یافته نشستند، خداوند متعال از الهام و اعلامش مرا آگاه ساخته است که آن پیشگویی در وجودم تحقق یافته است و خداوند متعال بر دشمنان اسلام تمام حجت کرده است و برایشان این امر را روشن ساخته است که اسلام دین راستی است. خداوند محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول واقعی و حقیقی خداوند متعال است و حضرت مسیح موعود صلی الله علیه و سلم فرستاده صادق خداوند متعالند. آنها کاذبند که اسلام را تقسیم می‌کنند. آنها کاذبند که محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را تقسیم می‌کنند. کسانی که محمد را کافر می‌گویند آنان خود کافر هستند. چه کسی قدرت دارد که سال 1886 58 سال از امروز از طرف خود خبری بدهد که در مدت 9 سال پسریش تولد خواهد یافت و او خیلی سریع رشد خواهد کرد، در تمام دنیا شهرت پیدا می کند، نام اسلام و نام پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را در جهان منتشر می کند، از علم ظاهری و باطنی پر می شود و مایه تجلی خدا می شود و نشان زنده قدرت و قرب و رحمت خداوند متعال می شود. هیچ انسان نمیتواند این گونه خبری از طرف خدا بدهد. خدا خود این خبر داد و سپس همان خدا از این خبر را از طریق مردی محقق کرد و پزشک درباره امید نداشته بودند که آیا عمر طولانی داشته باشد یا نه. سپس از سلامتی خود گفت که دوران کودکی سلامتیم این قدر بد بود که یک بار دکتر میرزا یعقوب بیگ درباره من به حضرت مسیح موعود اسلام گفت که او به بیماری سل مبتلا شده است و باید به وی را به مکان کوهستانی را بفرستند.
به دلیل سیل. پس حضرت مسیح موعود اسلام مرا به شمله فرستادم. من پس از رفتن به آنجا غمگین شدم و به زودی برگشتم. سپس فرمود که پس خدا شخصی را که سلامتیش حتی یک روز هم خوب نبوده زنده نگاه داشته تا پیشگویی ها خود را تحقق بشد و به مردم حجت بر راستی اسلام و احمدیت را ارائه بکند. سپس من فردی بودم که از علوم ظاهری و بی اطلاع بودم، ولی خداوند متعال به فضل خود فرشتگان را برای آموزش من فرستاد و مرا از باطنهای قرآن آگاه ساخت که حتی به تصور هیچ انسانی نمی رسید. فهمی که خدا به من عطا کرده است و چشمه روحانی که در سینم ترکیده است قیاس و گمان نیست، بلکه قطعی و حتمی هست. من تمام دنیا را به چالش میکشم که اگر کسی در این دنیا ادعا میکنند که خدا وی را قرآن آموخته است، من همیشه برای روی با آن آماده هستم. اما کسی رو به رو نیامده است. اما میدانم که امروز در دنیا جز من کسی نیست که خداوند او را علم قرآن آموخته است. خداوند متعال علم قرآن را به من عطا فرموده است و در این است مرا معلم دنیا قرار داده است و تا قرآن را آموزش بدم. خداوند مرا به این منظور تربیت کرده است که من نام محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم و قرآن را به گوشه و کناره جهان برسانم و همه ادیان باطل جهان را برای همیشه در برابر اسلام شکست بدهم و او در این کار را انجام دادند. در زمان وی ترجمه های زیادی از قرآن کریم منتشر شدم، اگرچه بی اندازه نیست ولی به اندازه کافی منتشر شدم و از آن این کار تا کنون در حال انجام است. در زندگی و 18 تراجم منتشر شدم. همینطور در زمان او تبلیغ اسلام در گوشه های و کناره جان رسید. فرمود که جهان باید متحد بشود و همه قدرت ها و انجمن های خود را جمع کند. بادشاه مسیح و دولت های او نیز یکی شوند. بگذار ایالات متحده و اروپا نیز متحد بشوند. بگذار همه ثروتمندترین و قدرتمندترین افراد جهان متحد بشوند و برای نامراد کردن من متحد بشوند و سوگند به خدا حتی با این حال در مقابل من شکست خواهند خورد و خداوند همه فریب و حیله و توطئه های آنها را در برابر مناجات و تدبیرهای من ناکام خواهد کرد. با خداوند برای تحقق این پیشگویی به وسیله من یا شاگردان و پیروان من به دلیل وابستگی به پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بزرگی اسلام را برپا می‌کند و دنیا را رهایی می‌کند تا اینکه اسلام دوباره با تمام عظمتش در جهان استقرار بیابد و محمد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به عنوان پیامبر زنده خدا شناخته نشود. پس این پیشگویی محقق شد و او زمان خود را گذراند، اما واژه های این پیشگویی تا این زمان برقرارند و ان شاء الله تعالی زمان تکمیل هدف حضرت مسیح موعود اسلام برقرار خواهد شد و پرچم اسلام در سر جهان به اهتزاز در می آید. پس باید به یاد داشته باشیم که جلسه های ما و یاد داشتن این پیشگویی در این صورت مفید است که همیشه در نظر داشته باشیم که ما باید بزرگی و احترام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در جهان تثبیت بکنیم و حقیقت اسلام را در جهان آشکار کرده همه را زیر پرچم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیاوریم. امروز جز مؤمنان حضرت مسیح موعود السلام نیست کسی نیست که پرچم اسلام را بار دیگر در جهان به اعتزاز در بیاید. خداوند متعال به ما کمک کند تا این کار را انجام بدهیم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر